بسم الله الرحمن الرحیم. امروز در لکچر هفتم مضمون وب پروگرامینگ ما میخواهیم درباره این دو موضوعات گپ بزنیم که میخواهیم امروز کاور کنیم. first of all creating a MySQL database، یک MySQL database جور میکنیم و دوم PHP را با MySQL database خود کانکت میکنیم. کانکشن کود میبینیم که چطور میتونیم PHP را یا وبسایت خود ما را، وب پیج خود ما را با دیتابیس کانکت کنیم. تا درسایی که خواندیم در کلاس پیش، در کلاس اخیری ما درباره PHP سوپر گلوبالز گپ زده بودیم که از جمله اونا ما تنها دو تا سوپر گلوبال PHP را خوانده بودیم که یکیش دلار آف گلوبالز بود و دوم دلار اندرسکور سرور بود و گفتیم دیگه سوپر گلوبال وریبل PHP که هستن انشالله که وقتی که پیش میریم بازوها را کور میکنیم، به خاطر که با خودشان بخشی از موضوعات دیگه ما هستن. قسمی که ما با دیتابیس کانکت میشیم، وقتی که با دیتابیس دیتا روان میکنیم بعضی از سوپر گلوبال وریبل ها را ما معمولا اکثرش استفاده میکنیم که اکثرشان اینجا کلیر میشن. دیگه پیش از این درسایی که میخوندیم کلشان بیسیکس آف PHP بودن تا که با سنتکس PHP آشنا شویم، بلد شویم و بفهمیم که در سنتکس با استفاده از سنتکس PHP چطور میتونیم سرور سایت اسکریپت ها را نوشته کنیم، کدام سنتکس داره، وریبل چطور جور میکنیم، if condition، loop، function، arrays و این کلی گپای ابتداییش خواندیم. ولی به مرحله رسیدیم که ما میتونیم به هدف اصلی خود شروع کنیم. هدف اصلی ما چی بود؟ ما در ویدیو اول، در لکچر اول وب پروگرامینگ براتون گفته بودیم که ما اینجا وقتی که وب پروگرامینگ میخوانیم ما میخوایم که هدف اساسی ما دینامیک وبسایت جور کردن است تا که بتونیم یک دینامیک وبسایت جور کنیم. دینامیک وبسایت گفته بودیم عبارت از وبسایتی بود که کنتنتش دینامیکلی در حال تغییر می باشن و معمولا کنتنتش ما یا جنریت میکنیم توسط اسکریپت PHP یا در دیتابیس ما با دیتابیس وبسایت خود وصل میکنیم و کنتنت وبسایت ما، هر چیزی که در وبسایت ما برای ما نشان داده میشه، عکس و نوشته و ویدیو و هر چیزی که وجود داره باید از دیتابیس بیاید و ما در دیتابیس او را انسرت اپدیت دیلیت کرده بتونیم. با آغاز همو هدف ما امروز کار اول ما که است عبارت از شروع کردن و جور کردن یک MySQL دیتابیس است و بعداً وصل کردن وبسایت ما یا پراجکت ما به دیتابیس توسط کد PHP است. درباره این گپ میزنیم. دیتابیس شما در کلاس دیتابیس دار انشالله خواندین و میفهمین، فواید دیتابیس رو میفهمین، مختلف RDBMS شاید خوانده باشین و را میفهمین، در دیتابیس کانسپت هم خواندین و در RDBMS هم خواندین، شاید SQL سرور شما کار کرده باشین یا در اوراکل یا دیگر RDBMS. اینجا ما با استفاده از یکی از RDBMS ها میخوایم یک دیتابیس جور کنیم که عبارت از MySQL است. نامش شاید شما شنیده باشین. MySQL یک دیتابیس منیجمنت سیستم است، بلکه البته ریلیشنال دیتابیس منیجمنت سیستم است که ما میتونیم اینجا دیتابیس ها را استفاده کنیم، جور کنیم، او را مینتین کنیم. این یک دیتابیس سیستمی است که معمولا با وب زیاد استفاده میشه. میتونیم با دیگه اپلیکیشن هم استفاده کنیم مگر معمولا با وب استفاده میشه و این را ما تیار انستال کردیم، نیاز به اینستالیشن نیست، به خاطر که ما که وب سرور خود اینستال میکردیم. let me run the web server. ما که وب سرور خود اینستال میکردیم با این براتون گفته بودم که 3-4 چیز اینستال میشه اتوماتیکلی. PHP با اینستال میشد، اپاچی سرور با اینستال میشد که وب سرور ماست که کد PHP ما رن میکنه و یک دیتابیس بلکه دو دیتابیس با این طور اینستال شده است که یکی از MySQL هم است. وقتی که رن شد شما بیاین به اینجا سر وب سرورتان کلیک کنین و اینجا شما ایده میتونین که در وب سرور دو دیتابیس ها براتون، دو دیتابیس سیستم ها براتون اینستال شدن، RDBMS ها براتون اینستال شدن که یکیش MySQL است، دیگهش MariaDB است. شما هر یکیش که بخواین استفاده کرده میتونین، ایون SQLite استفاده کرده میتونین، مگر معمولا زیادتر که استفاده میشه اینجا ما از MySQL استفاده میکنیم با وب. ما MySQL استفاده میکنیم معمولا با PHP. دیگر دیتابیس ها را کانکت کردن و با دیگر دیتابیس ها کانکشن کردن، باز دیگر دیتابیس ها استفاده کردن، با پراجکت خود کانکت کردن، او را باز انشالله بعداً ایون در سمستر بعدی ما میبینیم
آل کلی موضوع ما که هستن با MySQL است که چطور میتونیم با MySQL کار کنیم، دیتابیس DRDBMS جور کنیم و کانکشن باید داشته باشیم. خب چطور میتونیم که با RDBMS باز کنیم و دیتابیس کرییت کنیم؟ بخاطر از این ما اینجا چی داریم؟ اگر ببینین با نام PHP MyAdmin یک آپشن اینجا داریم، یک لینک داریم که بگه بالای از شما کلیک کنین شما را دایرکتلی میاره در دیفالت براوزرتان به PHP MyAdmin و این براتان اینجا باز میشه. شما اینجا دیده میتونین این انترفیسی است که از این استفاده کرده شما راه را میافین و با MySQL دیتابیس ها شما کارهای خود پیش برده میتونین. خب چون اینجا با دیفالت براوزر برای من انتخاب است اینترنت اکسپلورر، مگر من میخوایم در کروم کار کنم امی URL ما از اینجا کپی میکنم و میایم در براوزر کروم خود و اینجا من برایتان پیست میکنم. انتر کنم وقتی که وب سرور ما رنینگ باشه ما را اینجا میاره. درست است. ای PHP MyAdmin چی است؟ یک انترفیسی است که ما میتونیم از طریقش با دیتابیس های MySQL کار کنیم. خب بای دیفالت اینجا یوزر ما روت است. اگر شما تغییر ندادین بعد از انستالیشن در وقت انستالیشن و بای دیفالت پاسورد ما خالی می باشه. سرور چویس قسم گفتم اینجا دو تا RDBMS اینستال شدن، یک MySQL است دیگهش MariaDB است. ما MySQL سلکت میکنیم and if I press go ما را کانکت میکنه. اگر یوزرنیم پاسوردتان یا تبدیل کرده باشین یا به این شکل نوشته نمیکنین با شما داخل نمیشین. اینجا چی است؟ یک انوایرمنت است که توسط شما میتونیم MySQL دیتابیس ها را منیج کنیم. درست است. ما بعضی از کارها را اینجا انجام میدیم، دیگه معمولا کارهای خود از وبسایت خود از پروگرام خود انجام میدیم. درباره MySQL شما میتونین از اینجا بخوانین در W3 School. اگر بیاین در بخش PHP پایین بیاین MySQL databases اینجا کلی معلومات و کلی دیتا و سنتکس براتون میده. اولا درباره MySQL کلی معلومات یافته میتونین which is mostly theory. دیگه درباره کانکشن دیتابیس چطور کرییت میکنین، تیبل دیتا انسرشن کلیشان در لکچرهای بعدی یک با یک ان شاء الله من شما راهنمایی میکنم. اگر میخواستین که بخوانین from here you can read از اینجا شما خوانده میتونین و تعقیب کرده میتونین. خب این طریقه چی بود که شما چطور میتونین با یک انوایرمنت بیاین که اونجا شما دیتابیس های MySQL دیده میتونین جور کرده میتونین. در left side اگر شما میبینین these are all the databases that are created. این کل دیتابیس های اینجا جور شدن. شما شاید یارا نبینین به خاطر که یارا ما جور کردیم، یا شما شاید فقط دو تا را اینجا ببینین، یک نیو یک سس and performance schema یارا شما شاید ببینین. این دیگه شه ما جور کردیم دیتابیس های هستن که جور کرده میتونیم اینجا. خب چطور میتونیم که یک دیتابیس اینجا ما جور کنیم؟ وقتی که شما به اینجا آمدین با طریقه که من براتون گفتم که شما چی باید کنین، شما وب سرورتان رو باز کنین و اینجا سر آیکن وب کلیک کنین، اینجا بیاین در PHP MyAdmin اتوماتیکلی براتون همون اینترفیس باز میشه. یا اگر شما معمولا با لوکال هاست میاین، درست است، بالای لوکال هاست کلیک میکنین یا از این طریق میان که نوشته میکنین که لوکال هاست، بعدن یا انتر میزنین، اگر پورت نمبر تغییر دادین همون پورت نمبر میتین. پایین اگر اینجا میان اینجا شما PHP MyAdmin ایده میتونین بالای ازی کلیک میکنین و شما رو همینجا میاره. و یا شما دایرکتلی چی کرده میتونین؟ شما میدانین که دایرکتلی از طریق URL اینجا بیاین. مطلب وقتی که وب سرورتان رنینگ بود لوکال هاست نوشته میکنین، اگر پورت نمبر تغییر دادین قسمی که ما دادیم 8081 ما پورت نمبر رو دادیم میره نوشته میکنیم. اگر شما دادین ندادین then it will work fine. شما فقط لوکال هاست نوشته کنین، بعدن بکسلش و بعدن نوشته میکنین PHP MyAdmin، هیت انتر شما رو به اینجا میاره. آره ما یک بار لاگین شدیم از این خاطر بار که ما به URL میایم ما در این صفحه میاره. اگر کس لاگین نشده به مو صفحه لاگین میره، در یوزر نیم روت نوشته میکنین، پاسورد خالی میمانین و اوکی میکنین. درست است. وقتی که به اینجا آمدین چطور میتونین که یک دیتابیس کرییت کنین در MySQL. دی MySQL سرور اینجا کلی معلومات درباره ازی براتون داده میشه. قسمی که ما گفتم از یوزری که حالی ما لاگین شدیم روت یوزر است، درست است، ورژنش و مکمل معلوماتش شما اینجا میتونین. وب سروری که بالایش رن میشه آپاچی وب سرور است and all these. درباره ازی اگر شما میخواین معلومات ببینین، اگر اینترنت دارین در داکومنتیشنش برین
زیاد تئوری و معلومات جدید میتونین. این باز از آپشن ها هستن انشالله که ما وقتی که پیش میریم یکیش وقتی که نظر به ضرورت و نظر به استفاده از یا باز ما استفاده میکنیم برای حالی مربوطی ما نمیشه. اگر میخواین که یک نوع دیتابیس جور کنین اینجا هر وقت همراهتان این نیو می باشه بالای نیو کلیک کنین یا این نظر به ورژن مایسکیول و نظر به ورژن پی اچ پی مایدمین هم فرق میکنه بریزی فکرتان باشه. یا شما اینجا این نیو میبینین تا که بتانین یک نیو دیتابیس کریت کنین یا در این ساحه در یک جای براتان نوشته می باشه که کریت نیو دیتابیس و شما سر بٹن کریت کلیک میکنین. مطلب به مختلف طریقه نظر به ورژن پی اچ پی و نظر به ورژن ویم سرور و مایسکیول شما این اینترفیس ایده میتونین. مطلب این اینترفیس ثابت نیست که هر وقت به همین شکل شما بینین، در ورژن های پیشتر متفاوت در ورژن های بعدن متفاوت. and this is just an interface. این فقط اینترفیس از زیاد کار به ما نداریم، فقط بار اول میخوایم که از این طریق براتون بگم که دیتابیس چطور جور کرده میتونین. خب اگر همه قسم اینترفیس دارین بالای اگر نیو اگر کلیک میکنین شما را میاره به این قسم یک ویندو. درست است. بار اول اگر هیچ دیتابیس نباشه امکان داره که شما را مستقیم با یک جای بیاره. اینجا شما نام دیتابیس دار نوشته میکنین anything that you want. فرضاً من نوشته میکنم که online class db تا که من بفهمم که دیتابیس مربوطی کلاس ما میشه. and here you can choose the collation چی است درباره شما شاید بفهمین هم، مگر اینجا من فقط یک خورده یادآوری میکنم نظر به دیتایی که ما در دیتابیس ذخیره میکنیم ما کلیشنش انتخاب میکنیم. اگر دیفالت میمانین so it will just work fine دیفالت هم کار میکنه. مگر شما میخواین که در دیتابیستان مختلف تایپ دیتا را ذخیره کنین یونیکود دیتا را ذخیره کنین باز شما باید که کلیشن از این تغییر بدین. درست است. یک کلیشنی که اکثر تایپ دیتا را سپورت کرده میتونه. مطلب شما باز میتونین در تیبل دیتابیس به اصطلاح پشتو را انسرت کنین، دری را انسرت کنین، Arabic in all the Unicode letters. Then you should choose collation of UTF-8. اینجا در UTF-8 میاین همین قسم سکرول داون میکنین در UTF-8 شما میان اینجا ببینین براتون میگه UTF-8 یونیکود. درست است. اینجا شما UTF-8 جنرال CI سلکت میکنین. این کلیشنی را برای ما میگه که کدام تایپ دیتا اینجا ذخیره کرده میتونین. این کلیشن شما بر یک تیبل هم جدا جدا انتخاب کرده میتونین. مگم خوبی از این است که وقتی که در وقت جور کردن دیتابیس ما کلیشن انتخاب میکنم کل تیبل های دیتابیس اتوماتیکلی باز از همین کلیشن استفاده کرده جور میشن. اگر دیفالت بانم هم اوکی است but that will just work for English. او برای ASCII کاراکترها زیاد مفید است، برای یونیکود کاراکترها ما UTF-8 کلیشن میگیریم. درست است. فقط نام دیتابیس اگر دیفالت میمانی کلیشن هم اوکی است، اگر نه شما میتونید که UTF-8 جنرال CI از این لیست انتخاب کنین و کریت کلیک کنین. ببینین که در این لیست تالی با همین نام برای ما دیتابیس ما جور شد which was online class db. درست است. آنلاین کلاس دی بی و اتوماتیکلی باز هم است. آلی دیتابیسی که باز است آنلاین کلاس دی بی همین دیتابیس ماست. اگر میخواین تیبل هایش ببینین و یا دیگه چیزا را میتونین دیتابیس تان اکسپند کنین. بالا ازی کلیک کنین اکسپند میشه. آلی تایی هیچ کدام تیبل وجود نداره. اگر وجود می داشت فرضاً من یکی دیگه را براتون باز میکنم با این شکل باز عمود تعداد تیبل هایی که دیگه وجود دارن و براتون معلوم میشدن. درست است. آلی دیتابیس ما خالی است. ولی در دیتابیس ما معمولا دیتا را در چی ذخیره میکنیم؟ در تیبل ها ذخیره میکنیم which is the main thing in an RDBMS در یک relational database management system. چیزی اساسی و مهم ابتدایی ما چی میباشه؟ تیبل میباشه، ریلیشن میباشه، جایی که دیتا خود ما در رو این کالم منظم میکنیم و ذخیره میکنیم. اینجا هم اینجا ما زیاد کارا را کردن نمیتونیم تا که تیبل نداشته باشیم. درست است. تیبل که ما جور میکنیم از طریق همین اینترفیس. وقتی که شما دیتابیس تان انتخاب کنین اینجا ببینین همین دیتابیس باز است. اینجا مستقیما براتون میاد کریت تیبل یک تیبل جور کنین. از این اینترفیس استفاده کرده شما یک تیبل جور کرده میتونین. فرضاً اینجا من نام تیبل برایشان میتونم. اگر ما بگویم که TBL سپوز یک بیسیک تیبل میگیرم به خاطر student record I'll just say std record. درست است. در این تیبلی که جور میشه چند کالم میخواین که داشته باشین. اینجا تعداد کالم های خود شما نوشته میکنین.
فرضاً میخواین برای آیدی یک کالم داشته باشین، برای نام، برای فادر نیم، برای فون، برای ایمیل، برای ادرس. فرضاً میگم که همین 6 چیزا رو میخوایم ذخیره کنم. So I'll take 6 columns. باز چی میکنیم؟ 6 کالم ها رو اینجا میخوایم که داشته باشیم. هر تعداد کالم هایی که شما اینجا نوشته کنین و گو کنین، همون تعداد کالم براتان در صفحه بعدی جور میشن. درست است؟ فرضاً من 6 گرفتم اوکی کردم. ببینید در صفحه بعدی براتان 6 کالم ها اینجا جور شدن. 1 2 3 4 5 6. حالا میتونین هر یک کالم میتونه جدا جدا نام بتین، تایپ بتین، لنت بتین، دیفالت ولیو بتین و کل کانسترنت هایی که شما در دیتابیس میشناسین اینجا داده میتونین به هر کالم جدا جدا. Constraints on database you know that شما در DBMS و RDBMS خواندین database concept و RDBMS که what is a column, what is the type of a column, the constraints on a column، این کل چیزا رو شما میفهمین. حالا چون کلاس دیتابیس نیست درباره جو گپ نمیزنیم. I'll assume that you know. به این شکل ما پیش میریم. خب به این ترتیب اگر بعداً میخواستین نام تیبلتان تغییر بدین، من stbl std ریکارد داده بودم تا حالی سیو نکردیم، ده ها رو جور کردن هستم. اینجا ما بعداً هم تغییر داده میتونم و اگر فرضاً میخواین که یک کالم یا دو کالم اضافه داشته باشین you can do it as well. فرضاً اینجا شما add اینجا تعداد کالم نوشته میکنین و گو میکنین. فرضاً من میگم که همیشه 6 کالم اول جور میکنم، میگم که اولش باید std id باشه، نام کالم شد. دوم چیزی که تغییر میتیم تایپ. این کالم ما کدام تایپ دیتا رو ذخیره میکنه این رو مشخص میکنیم. ما میفهمیم که آیدی معمولا در کدام تایپ میباشه، اینتیجر، از این خاطر اینتیجر را سلکت میکنم. اگر فرضاً ورچار می بود ورچار، اگر تکست می بود تکست. دیت تایپ رو داریم، دسیمال، فلوت، ریل، مختلف تایپ دیتا تایپ ها رو داریم. هر تایپ دیتایی که کالم ذخیره میکنه مو تایپ برش مشخص میکنیم. این اینتیجر میمانیم. لنت یک کالم مطلب وقتی که یک اینتیجر ولیو در ذخیره میشه کدام لنت ولیو ما ذخیره کرده میتونیم. فرضاً اگر ما بگوییم که کل ایدی های ما فرضاً 100 نفر می باشن یا 1000 نفر می باشن، اگر 1000 نفر هم باشن کل لیست شاگردای ما 1000 که ما بگیریم لنتی ولیو از 3 کلان نمیشه، از 4 کلان نمیشه. از این خاطر ما یه لنتش داده میتونیم. در بعضی از تایپ ها لنت جبری است، در بعضیش ما آپشنال مانده میتونیم. فرضاً من میگم که ماکسیمم 5 کاراکتر دیتا را من ذخیره میکنم. بای دیفالت اگر ما ولیو برای کالم روان نمیکنم چی باید دیفالت ولیو ازی باشه؟ نن هیچ چیز از دیفاین، چیزی که دیفاین میکنیم وقتی که شما را کلیک کنین باز مجبور هستین که ولیو دیفاین کنین. نل خالی میمانین یا کرنت تایم استم هر کرنتلی در سرور یا در سیستم میتون هر یک دیت تایم که بود همو را میگیره. دیفالت ولیو اسمو سلکت بکنید. کلیشن قسمی که بسانتر گفتیم با یک تیبل و با یک چی ما کلیشن تغییر داده میتونیم کالم. اوجا ما در لیول دیتابیس کلیشن انتخاب کرده بودم، اگر یارو ما خالی میمانم بای دیفالت با کل یا مو کلیشن داده میشه. درسته؟ اگر شما میتونید که برای کالم مشخص یک کلیشن مشخص بگیرید which is not our concern، ما را ایگنور کرده میتونیم. با می ترتیب زیاد اینجا شما چی را دارین؟ آپشن ها را دارین. و شما اکثر از این کانسترنت ها را در دیتابیس شاید خوانده باشین. So we can just ignore them. فرضاً اگر میخواین که یک ساین ولیو باشه، باینری ولیو باشه، unsigned ولیو باشه، اینجا شما انتخاب کرده میتونین. اگر میخواین که نلیبل باشه این را چک میکنین، مطلب این فیلد این کالم میتونه نل باشه یا نمیتونه نل باشه. از اینجا شما ایندکس کیش سلکت میکنین که یک پرایمری کی فیلد است، یونیک کی فیلد است، ایندکس کی است، کدام تایپ است. این کیا را شما آلردی میفهمید. درست است؟ با می ترتیب AI مطلب آتو اینکریمنت، آیا یک آتو اینکریمنت فیلد است یا نیست. ایرا شما یک فرضاً ما میخوایم که آیدی ما std id آتو اینکریمنت باشه، اتوماتیکلی آیدی رو بگیره 1 2 3 باز ایرا ما چک میکنم. ایرا ببینید ما کی را چک میکنم اتوماتیکلی میگه کی ولی باید پرایمری کی باشه، به خاطر که یک فیلد که آتو اینکریمنت است او باید که پرایمری کی باشه. از اینجا پرایمری کی که وقتی که ما کنسل میکنم باز نمیتونم پرایمری کی را سلکت کنم. اگر وقتی که ما پرایمری کی را سلکت میکنیم همین ویندو برای ما میاد. دی ویندو چی میگه که ما نامی پرایمری کی ما رو چی میمانیم، درست از کدام کاری ما رو پرایمری کی میمانیم و سایز اینجا مشخص میکنیم. اما سایز یا لنت است که ما اونجا مشخص کردیم. اینجا مشخص کرده میتونیم. I'll just click OK. حالا ببینید یک پرایمری کی شد. کامنت اگر یک کامنت اینجا میمانین آپشنال است، اگر نمیمانین that's OK. ورچوال ای کدام تایپ
کالم است ورچوال کالم است یا استورد کالم است you have studied it شما در دیتابیس را خواندین استورد کالم که ولیو ذخیره میکنه ورچوال که it computes the value not a stored value درست است با می ترتیب یک کالم ما جور کردم شما دیگه کالم جور کردم میتونید فرضاً نوشته میکنید که std name دو بخش دومش تایپش حالا نیم کی است یک اینتیجر تایپ دیتا تایپ نیست بلکه نیم در استرینگ می باشه به خاطر ازی شما از تکست استفاده کرده میتونید از ورچار استفاده کرده میتونید اینجا ببینید در استرینگ تایپ اگر بیاین کاراکتر ورچار تاینی تکست تکست میدیم تکست لانگ تکست ایکوالی تایپ ها اینجا وجود دارن درست است نظر به ضرورتتان که چقدر دیتا و کدام تایپ دیتا ذخیره میکنید شما را انتخاب کرده میتونید ما معمولا ورچار از استفاده میکنیم تا که میموری ما زیاد ضایع نشه ورچار میفهمیم وریبل کاراکتر و اینجا لنتش میدیم فرضاً میگم نام ماکسیمم از 20 کاراکتر کده زیاد نمی باشه دیفالت ولیو کلیشن کل چیزا رو شما اینجا میتونید خب با همین ترتیب میگم که دو سوم کالم جور میکنم فرضاً std f name for the father name و تایپش هم ورچار میگیریم and that should be about 30 character فرضاً میگم که فون نمبر کالم دیگه باشه یا ورچار باشه ماکسیمم 15 کاراکتر فرضاً میگم که ایمیل یم ورچار باشه ماکسیمم 50 کاراکترز فرضاً میگم که ادرس یم ورچار باشه ماکسیمم 100 کاراکتر بگیره به این شکل شما جور کرده 6 کالم گرفته بودم همین 6 کالم حالا فرضاً فکر میکنین که یک کالم ضرورت میشه فرضاً جندر ایجا میمانین حالا چی کده میتونین پس بک نرین به خاطر که کل چیزایی که کردین یا پس پاک میشن یا میتونین که اگر دایرکت سیو میکنین و بعداً تغییر میکنیم یک چایسی هست مگم قسم گفتم ایزی شما آمده میتونین و گفته میتونین که چند کالم دیگه نیاز دارین که براتون جور کنین اگر فرضاً من قسم یک میمانم که یک کالم دیگه باید باشه این I press the go button شما پایین ببینین یک کالم اینا جور میشه اینجا من فرضاً گفته میتونم که جندر و از اینجا ما تایپش هم گرفته میتونم فرضاً ورچار میگیریم تکست میگیریم یا یک تایپی که مشخصاً به این است که ما محدود میکنم باز به خاطر از ما یک تایپ استفاده میکنیم با نام اینام اینامریتر تایپ دیتابیس شما شاید خوانده باشین درست است که ما میگم که این کالم فقط و فقط از لیستی که ما برایشان میتونم از او ولیو را بگیره اضافی ولیو نگیره باز ما میتونیم اینجا لیست اینا می خود ست کنیم بالا ازی کلیک کنین فرضاً میگم که اول ولیوی که باید بگیرم میل دوم فیمیل این سوم فرضاً ادر یا ایرا میمانیم ادر نه فقط میل این فیمیل میخوایم جور کنیم شما به ترتیب 2 3 یا 4 ولیو مانده میتونین اگر دیگه ولیو اد میکنین you can just say add value اینجا شما یک ولیو دیگه را میمانین اگر پاک میکنین پاک کنین و اوکی بزنین یا مستقیم اینجا شما به این سینتکس نوشته اگر کنین it will work درست است به این ترتیب شما استراکچر یک تیبل مشخص میکنین و بالای سیو کلیک میکنیم خب درباره تیبل اگر کامنت میتیم تیبل لیول کامنت و یا هر یک کالم لیول کامنت بود اینجا نوشته میکنین و اگر کلیشن فرضاً اینجا نوشته میکنیم students records it's just a چیز فقط یک کامنت از درباره تیبل معرفی میکنه کلیشنش یک قسمی که پیش گفتم ایجاد به لیول تیبل ما کلیشنش انتخاب کرده میتونیم مگم چون که ما به دیتابیس همون کلیشن داده بودیم به دیفالت همون را میگیره و storage engine by default I know DBS and that's fine for me درست است دایی دست نمیزنیم و بالای بٹن سیو کلیک میکنیم ببینین we have some errors but we can ignore them به خاطر که بعضی از فیلدها را ما خالی ماندم most probably از دستی از او از ببینین table comment undefined index table comment و چیزا I can ignore them and if I see my table is created اینجا ببینین the tables the database ما با نام online class db در tables اگر بیاین این table برای ما جور شده است همه قسم یک table جور کرده بودیم student id student name father name phone number email address and gender این 6 7 کالم داره حالا چون در table ما دیتا نیست خالی میگه برای ما این query automatically run شده است select static from table درست است so I'll just close it و اگر میایین فرضاً بعد از اینکه تیبل جور کردین میخواین تغییر و تبدیل بیارین وقتی که در بالای تیبل کلیک کنین اینترفیس براتون میاد
اینجا اگر بالای براوز کلیک میکنین دایرکتلی کویری رن میشه. select static from table student record که کل ریکارد را سلیکت کنه چون حالی خالی است چیزی نمیای برای ما. و اگر بالای از استراکچر کلیک میکنین شما بعدا میتونین که تایپ و کل چیزای ازی را تغییر بدین. یه شما ایده میتونین در این تیبل ما این کالم ها را داشتیم، یکیش پرایمری کی مانده بودیم، این هم تایپش با لنتش، این هم کولیشنش. قسمی گفتم براتون این کولیشن اتوماتیکلی میگیره، ما نمانده بودیم به خاطر که ما در وقتی که دیتابیس جور میکردیم این انتخاب کرده بودیم از همون کولیشن میگیره. دیگه اتریبیوت ها را خالی مانده بودیم، نلیشن آل نو، دیفالت ولیو نماندیم، کامنت نماندیم و به این ترتیب یک یک فیلد شما ایده میتونیم. اگر تغییر میتین میخواین تغییر بدین، فرضاً یکی از یا را تغییر میتونم که ادرس است، I'll just click on change. بالای که کلیک کنین همون قسم یک اینترفیس براتون میاد که کلی فیلد را شما تغییر داده میتونین. You can save it or you can go back. صحیح است. با می ترتیب میتونین کل تیبلتان دراپ کنین، بالای که کلیک کنین کل تیبلتان از بین میره. و اگر میخواین یک کالم اضافی را داشته باشین بعد از اینکه تیبل جور شده است، هم اگر از استراکچر میایین اینجا ببینین اد چند به هر تعداد کالم هایی که میخواین جور کنین اینجا گو را کلیک کنین، بازم اینجا شما کالم اضافه و کم کرده میتونین. خب این طریقه چی است؟ در MySQL سرور یک دیتابیس جور کردن و یک تیبل جور کردن. بعدا طریقه تیبل جور کردن اما باز هم میایم میبینیم و اینجا جور کردن میتونیم. و دوم طریقه اگر کس با دیتابیس کانسپت و RDBMS زیاد کار کرده باشه، با کویری اسکیول زیاد بلد باشه و میتونن مستقیما بیان در بخش اسکیول یا کویری خود نوشته کنن. هر کویری که نوشته میکنه یا فقط کویری خود نوشته کنن and just click on go و همون کار براتون انجام میشه. درست است؟ این تب براتون کویری را نوشته میکنه. در تب سرچ شما میتونین که نظر به هر یک فیلدی که میخواین از سرچ کنین، نظر به آیدی سرچ میکنین، نام، فادر نام. ما از اینجا کس میگفتم کار نمیکنیم، آنی مربوطی ما نمیشه. انسرت اگر میخواین که از اینجا یک ریکارد انسرت کنین، از دمی ریکارد یو کن دو ایت. فرضاً ببینید من نام یک ریکارد یک ماسل انسرت میکنم، آیدیش خالی میمانیم به خاطر که آتو اینکریمنت است. اینجا نامش علی، فادر نیم احمد، فرضاً فون نمبر یک شماره را میگیریم، ایمیل یا ali@gmail.com، این ادرس کابل افغانستان و جندر تایپش اینم گرفته بودیم. so we cannot type، ما فقط باید انتخاب کنیم یا میل یا فیمیل. بغیر از یا دو ویلیو دیگه ویلیو ما داده نمیتونم. if I press go insert query ببینین automatically جور میشه و رن میشه. اینجا ببینین insert query ما که automatically برای ما جور شده. ما اینجا کپی پیست هم کرده میتونیم. و قسم گفتم اگر کس با کویری خوب بلد باشه و بیاید این بخش اسکیول اتوماتیکلی کویری خود نوشته کنه، گو کنه، will work. حالا اگر میایین در براوز you will see that record. و ریکارد اینجا شما حالی دیده میتونین که یک ریکارد دی تیبل خود انداختیم. هر وقت که به تیبل میایین این ریکارد اینجا وجود داره. و می ترتیب دیگر ریکارد انسرت میکنین you can do it. درست است؟ خب دیگه اکسپورت و ایمپورت است. این بلیوالی تیبل هم میشه، بلیوالی دیتابیس هم میشه. فرضاً اگر میخواین که تیبلتان اکسپورت کنین یا تیبلی که وجود داره او را ایمپورت کنین. پریویلیجز از یا شما قسمی گفتم در وقتی که ما در MySQL لاگین میشدیم یک روت یوزر بود که از لاگین شدیم. ببینین یوزر نیم روت اند دیگه یوزر اگر ما فرضاً میخواستیم از ادیت کرده میتونیم you can select this and we don't have many options but we can add a user. یک یوزر دیگه اد کرده میتونیم بعداً از طریق اون یوزر ما لاگین شده میتونیم. خب which is not our concern for now. پس میایم در تیبل و از اینجا ما میتونیم که در اپریشنز بریم. این تیبل هم میخوایم اگر رینیم کنیم فرضاً بعداً چیزای انجام بدیم در لیول تیبل میخوایم تغییر کنیم. فرضاً نام تیبل تغییر بکنیم، کامنتش که مونده بودیم او را تغییر بکنیم، انجینش تغییر بکنیم، کولیشنش تغییر کنیم، با اصطلاح آتو اینکریمنتش تغییر کنیم یا مکمل تیبل خالی کنیم. ترانکیت کویری اگر میخوایم رن کنیم، مکمل تیبل میخوایم دراپ کنیم، دیلیت اگر میزنین. you can do all these table level changes. اگر سر دیتابیس کلیک میکنین اینجا شما این چنجز که میای براتون این دیتابیس لیول چنجز هستن. درست است؟ export and import in query all that.
خب بعدا ما انشالله که با زیر دیگه آپشن از این بلد میشیم. برای حال یک مقدار کافی است که شما بتانین در MySQL لاگین شوین، یک دیتابیس برای خود جور کنین و اونجا یک تیبل هم برای خود جور کنین. That's fairly enough. حالی وقتی که ما در MySQL دیتابیس خود دیتابیس هم داریم و تیبل هم داریم، چطور میتونیم که کانکشن بو داشته باشیم؟ این ما یک ویدیو دیگه ریکارد براتون